سینمای کره، سینمای اکشن کره و این بار قسمت دوم. خوش اومدید به مووی دیلر. میدونم که خیلی منتظر بودید. پس بدون معطلی میریم که معرفی کنیم 5 تا فیلم اکشن از سینمای کره. این بار شدیدتر، اکشنتر و دیوونه‌وارتر. فیلم اول گنگستر کاپ دیویل یا همون گانگستر پلیس شیطان به کارگردانی لی وون تای. یه دوئل 3 نفره خفن وسط خیابون. ما توی این فیلم همه چیز داریم. حالا بهتون میگم چرا این فیلم مهمه، چرا اکشن مهمیه و چرا باید دیده شه. اگه دنبال یه فیلم میگردی که بوی انتقام بده، درست اومدی. این فیلم همونه. فیلم درباره یه رئیس باند قدرتمنده که یه شب وسط خیابون توسط یه مرد ناشناس مورد حمله قرار میگیره. اما برخلاف بقیه قربانی‌ها این یکی جون سالم به در میبره. پلیسی که دنبال پرونده قتل‌های مشابهه متوجه میشه تنها راه گیر انداختن این قاتل سریالی همون گنگستر زخم خورده است. از اینجا به بعد داستان وارد یه بازی پر ریسک، پرتنش و پرهیجان میشه بین این 3 نفر، یه قاتل، یه پلیس و یه گنگستر. هر کدومشون اهداف خودشونو دارن ولی همشون به نقطه مشترک رسیدن. این قاتل باید گیر بیفته. کارگردان فیلم لی وون تای خیلی اسم شناخته شده‌ای تو سینمای کره نیست، ولی تونست با این فیلم برای خودش اسمی دست و پا کنه. اما شخصیتی که فیلمو با خودش جلو میبره لی دونگ سونه، همون دانیلی معروف که پاشو تو فیلم‌های هالیوودی هم باز کرده. یه بازیگر که اصلا انگار به دنیا اومده فیلم اکشن بازی کنه، به دنیا اومده خلافکار باشه، به دنیا اومده که بزن کنه. تو این فیلم هم نقش اون رئیس باندو بازی میکنه. اگر فیلم‌های دوست داری که ترکیب گنگستر و پلیس یه جورایی مجبورن با هم همکاری کنن، این فیلم از اون فیلم‌های باحاله. سکانس‌های اکشن خیلی خوبه، دعوا بزن و مشتی که به هم میزنن انگار دارن به صورت من تماشاگر میزنن. اگر دنبال یه فضای پرتنش، تند و تیز و پر از ضرب و خورد هستی، این فیلم بهت پیشنهاد میشه. میدونی که هر فیلمی رو اینجا پیشنهاد نمیدم. رفتم، گشتم، کندم، پیداش کردم برای تو که بشینی و ببینی و لذت ببری. در کل این فیلم همه المانای سینمای کره رو داره. خشن هست، تاریک هست، بزن داره، تعلیق داره، کامله، پکیج کامله. تو دیگه هیچ چیز بیشتری نمیخوای. پس حالشو ببر تا بریم برای فیلم بعدی. قبل از اینکه ویدیو رو ادامه بدم یه سورپرایز دارم. ویدیو رو تا آخر ببینید، فیلم آخر سورپرایزتون میکنه. بهتون قول میدم. و یه نکته دیگه، برای دوستایی که فیلم‌های اکشن دوست دارن و مخصوصا اکشن سینمای کره، لازمه که بگم این پارت دوم از این سری ویدیو هست. پارت اول لینکشو این بالا میذارم، حتما ببینید، لذت میبرید. این پارت دومه و اینکه این قضیه حاله ها ادامه داره. پس برو بریم. اگه دنبال یه فیلم هستی که وسطش دکمه پاوزو بزنی بگی نه امکان نداره، نه این همون فیلمه. نو مرسی، بیرحم، به کارگردان کیم هیوک. دقیقاً مثل اسمش، واقعاً بیرحمه، نمیذاره تکون بخوری. یه فیلم جنایی درام با اکشن پر پیچ و خم. داستان حول یه پزشک با سابقه و حرفه‌ای میچرخه که درست در آستانه بازنشستگی یه پرونده قتل پیچیده و مرموز بهش سپرده میشه. جسد یک زن تکه تکه شده، یک مظنون اصلی و ظاهرا یک مدرک قطعی. اما هرچی جلو میره نه تنها پرونده سخت‌تر میشه، بلکه مثل یه مار خطرناک آرام آرام دور زندگی خود شخص پزشک هم حلقه میزنه. این فیلم یه مسیر خطی نداره. هر قدمی که کاراکتر اصلی برمیداره یه تکه پازل جدید میاره، ولی معلوم نیست داره به چی نزدیک میشه، به حقیقت یا به یه دام پیچیده تر. این کارگردانم مثل فیلم قبلی چند تا پروژه داشته، ولی با این فیلم بود که دیده شد. این فیلم سکوی پرتابش بود تو سینمای کره.
ما اینجا قهرمان یا ضد قهرمان معمول فیلم‌های اکشن رو نداریم. اینجا با یه آدم عادی طرفیم. تعلیق اینجا جور دیگه است. اکشن رو بزن اینجا کمتره، ولی خیلی روانیه. اینجا با روان تو بازی میکنه. اگر طرفدار فیلم‌هایی مثل اولدبوی یا خاطرات یک قتل هستی، حتما این فیلم رو به تو پیشنهاد میدم. با یه پایان فوق‌العاده درگیر کننده. نمیتونی حدس بزنی. درگیرش میشی، عاشقش میشی، کلی لذت میبری. برای منم این وسط کامنت میذاری. فیلم سوم The Target، هدف، به کارگردانی چان هون سون. برعکس فیلم قبلی اینجا تعقیب و گریز و هیجان تا آخرین نفس داری. اگه دنبال یه فیلمی که مثل یه گوله بیاد و از همه چی رد شه و پاره پوره کنه، این همونه. من نمیدونم چرا این فیلم دیده نشده. چیز زیادی برای فیلم نیست. یه خلاصه داستان میگم، چند خط دیگه و تو رو با این فیلم تنها میذارم. ماجرا از جای شروع میشه که یه مرد مرموز و زخمی و نیمه جون به بیمارستان منتقل میشه. پزشکی که مسئول درمانشه کم کم میفهمه که این آدم نه قربانی، بلکه متهم به قتل یه شخصیت بانفوذه. اما هنوز خیلی چیزا مشخص نیست، چون ناگهان همسر پزشک دزدیده میشه و این وسط همه چیز قاطی میشه. از اینجا به بعد فیلم تبدیل میشه به یه بازی تعقیب و گریز با زمان محدودی که شخصیت‌ها دارن برای نجات، برای زنده موندن و برای پیدا کردن حقیقتی که پشت این ماجرا خوابیده. اینجا خبری از دیالوگای احساسی نیست. ضرباهنگ و ریتم توی این فیلم حرف اولو میزنه. شخصیت اول ما باید برای نجات زنش بجنگه و تو شهری که به کسی اعتماد نداره خودشو زنده نگه داره. ریتم ریتم ریتم، مثل گلوله. دیالوگ کم، زد و خورد، تنش، استراب و همه اون چیزی که یه فیلم اکشن درست حسابی و کامل باید داشته باشه، پکیج برای شماست. پس گرفتی ماجرا رو که. بریم برای فیلم 4. فرض کن یه جای عجیب با صورت زخمی از خواب بیدار میشی. هیچ خاطره از این که کی هستی نداری و بدتر از اون هر 12 ساعت تو بدن یه آدم دیگه بیدار میشی. دارم درباره فیلم اسپریت واکر، روح سرگردان، به کارگردانی یون جای گون صحبت میکنم. فیلم داستان قهرمان ماست که از تصادفی عجیب بیدار میشه، در حالی که نه اسمش یادشه، نه اینکه کیه و نه اصلا چرا زخمیه. تنها چیزی که میدونه اینه که هر 12 ساعت بدنش عوض میشه و خودشو تو پوست آدم دیگه‌ای میبینه، ولی با همون ذهن خودش. در حالی که پلیس، باندهای تبهکار و حتی کسایی که ظاهرشون دوست به نظر میرسن دنبالشن. باید هم بفهمه کیه، هم بفهمه چرا این بلا سرش داره میاد و هم زنده بمونه. مسئله اینه که زمان به شدت محدوده، چون توی هر بدن 12 ساعت فقط فرصت داره. قبل از اینی که راجع به اکشن بودن فیلم صحبت کنم، راجع به ایده صحبت میکنم. خیلی از ایده ها روی کاغذ خیلی جذابن، ولی چجوری اونا رو جلوی تصویر ببریم، به مخاطب نشون بدیم، خیلی خیلی مهمه. و این از اون ایده هایی بود که موفق شده به بهترین شکل خودشو گسترش بده و یه فیلم درست حسابی و استخوندار توش در بیاد. فیلم اکشن، ذهنتو درگیر میکنه، یه تم معمایی علمی تخیلی هم داره. پس یه مجنون جذاب جلوتون میذاره. تصویرسازی، فضای سرد و اون حس ناآشنایی که با شخصیت‌های مختلف داری، نمیدونی به کی باید اعتماد کنی، به کی اعتماد نکنی، خیلی خیلی تو این فیلم جذاب و جالب از آب در اومده. فیلمی نیستش که بدون توجه کردن بخواید نگاه کنیدش. کاملا باید حواستون رو جمع کنید. این شما و این روح سرگردان. بریم برای اون سورپرایز، فیلم 5. فیلم آخر واقعا نظرت رو راجع به سینمای اکشن کره عوض میکنه. فابریکیتد سیتی، شهر ساختگی یا شهر خیالی، به کارگردانی پارک کوانگ هیون. این فیلم داستان گیمر تنهاست، آدمی که بیشتر وقتشو پای بازی‌های آنلاین تیراندازی میگذرونه، ولی تو دنیای واقعی نه شغل داره نه ارتباط خاصی با کسی، تا اینکه یه روز ناگهان بدون اینکه بدونه دقیقاً چرا دستگیر میشه به اتهام قتل دختر نوجوان. همه چی علیهشه،
شواهد، دوربین ها، حتی اثر انگشت. ولی وقتی به زندان میفته کم کم میفهمه که کل این ماجرای پاپوش حساب شده است و تنها راه نجات پیدا کردن حقیقت، فرار از این جهنم و ساختن یه نقشه ضد حمله است با کمک تیم بازی همیشگیش. این فیلم دیدگاه تو نسبت به بازی‌های آنلاین هم عوض میکنه. یه اکشن فوق‌العاده هوشمندانه که با تکنولوژی مخلوط شده. این فیلم یه تجربه کاملا متفاوته برای کسایی که فکر میکنن فیلم‌های سینمای کره یا درامن یا یه فیلم پلیسی خیلی معمولی. ما اینجا با یه دنیای خیلی مدرن سر و کار داریم. دنیای هک، سایبری و اینکه تخیلات چجوری میتونن به واقعیت تبدیل بشن. فیلم پر از لحظاتیه که تو رو میبره بین دوتا دنیا. نمیدونی کجا واقعیه، کجا تخیلی. چیزی که فیلمو خیلی خیلی خاص میکنه نحوه برخوردش با مفهوم عدالته. عدالتی که توی سیستم نیست، باید بسازیش. باید با دندون و مشت از دنیایی که بهت خیانت کرده پسش بگیری. و در نهایت فیلم نشون میده که گاهی همون دوستایی که توی یه تیم گیم باهاشون میپری وسط میدون جنگ میتونن توی دنیای واقعی هم ناجیت باشن. این یه ترکیب خیلی جذاب از اکشن، فانتزی و تعلیقه. به خاطر این بود که به عنوان فیلم آخر بهتون معرفیش کردم. میدونم که فیلم‌های اکشن سینمای کره رو دوست دارید. این پارت دوم بود، ادامه دار هست. حتما برام کامنت بذارید و بنویسید که شما کدوم یک از این فیلم‌ها رو دیده بودید یا میخواید ببینید یا میشناختید و اصلاً تجربتون با سینمای کره چجوریه. مثل همیشه کامنت، لایک، سابسکرایب فراموشتون نشه و خودتون میدونید این حمایتتون چقدر به رشد کانال کمک میکنه. پس تا برنامه بعد.